میخواهم رد پای حضورت را اینگونه تفسیر کنم در دل و جانم. قدم بنه، بیا ببین به سرای زرنگار، تا به تماشا بنشینی جلوه حضورت را. تو همان تلألؤ مبارک به درخششی میان سنگلاخه های وجودم و سرچشمه بنیاد آبادی جسمم. نزدیکتر آی و به نظاره بنشین در ذره ذره سقوط مروارید روان چشمم که رنگین کمان تو جاری است در آن. لبریز است نشانه های حیات به شوق بودنت. می تپد آن دل افسار گسیخته که تو را میان نفسهایم، میان دم و بازدمهایم تو را جستجو می کند. اصلاً به حکم نافذ نگاه توست که سایه گسترانیده آرامش خیالم در رواناب رگهایم. بیا آهسته قدم بردار و اندکی دیرتر بگذر. نگذار نبودنت تر بگذرد از چشمانم. من به حسن حضور توست که قلم اندیشم رد پای دلتنگیم را با واژگان بیقراری می نگارد. چه حس قشنگی است تو را در تو جستن و چه معنادار است جنسمان به شباهت. این آسمان پرستاره را می بینی؟ اگر آن ماه من باشم و تو خورشید عالمتاب، بدون از تو چنان هیچم. حتی گر کهکشان باشم پر از راز، چه سود وقتی حیاتی نیست بی آب.